برای کشیدن الگوی اولیه دامن 2 خط عمود بر هم رسم می‌کنیم. از این خط تا اینجا قد دامنه، به هر قدی که لازم داشتیم، و این خط هم 1/2 دور باسنه، هر چقدر که شد. اگه خواستیم دامن حالت تنگ و کیپ داشته باشه بهش اضافه نمی کنیم. اگه خواستیم دامن کمی آزاد باشه میتونیم 1 تا 2 سانتیمتر بهش اضافه بکنیم. حالا این کادر رو تکمیل میکنیم به همین اندازه‌ای که این خطی که اینجا داریم در پای دامن هم همین خط رو رسم میکنیم. در این قسمت هم عمود بر این خطی که اینجا داشتیم خط بعدی را رسم میکنیم تا کادر تکمیل بشه. از این گوشه به اندازه بلندی باسن بزرگ پایین میایم. دوباره از این قسمت هم همین کار رو انجام میدیم و این خط رو هم رسم میکنیم. این خط میشه خط باسن بزرگ. از کمر تا خط باسن رو تقسیم بر 2 میکنیم. از 2 طرف علامت میزنیم. این خط رو هم رسم میکنیم که این خط شد خط باسن کوچک. از این گوشه تا اینجا را تقسیم بر 2 میکنیم. هر چقدر که شد به اضافه 1 سانتیمتر به این طرف حرکت میکنیم. مثلا این شدی 48. تقسیم بر 2 بکنم میشه 24. به اضافه 1 سانتیمتر میشه 25. اینجا یه علامت میزنم. در پای دامن هم همون 25 رو علامت میزنم و این خط رو رسم میکنم. این خط میشه خط پهلوی دامن. این قسمت شد جلو، این قسمت شد پشت. در اینجا روی خط کمر ابتدا باید 1/4 کمر رو به دست بیارم. وقتی 1/4 کمر رو به دست آوردم از 1/4 باسن کم میکنم. عدد به دست اومده میشه مقدار پنسهایی که میتونم بگیرم. اینجا فرض کنید مقدار پنسی که من الان دارم میتونم بگیرم 7 سانتیمتر برای اینجا، 7 سانتیمتر هم برای اینجاست. از این 7 سانتیمتر اینجوری تقسیم میکنم. از این خط پهلو 3 سانتیمتر، باقی مانده را تقسیم بر 3 میکنم. در 2 جا علامت میزنم. 3 سانتیشو اینجا پنس میگیرم، یعنی 1 کنیم رو به این طرف، 1 کنیم رو به این طرف. 1 سانتیمتر باقی مانده رو اینجا نیم پنس میگیرم. میشد همون 7 سانتیمتری که لازم داشتم. پس اینجا الان من 3 سانتیمتر علامت میزنم و حدود از اینجا تا اینجا حدود 14 سانتیمتر میتونم پایین بیام. اینم علامت میزنم و این خط رو میکشم. کمی این خط حالت ملایمی باید رو به بیرون داشته باشه. این دیگه دور ریزه. این پس خط پهلوه. این قسمت باقی مانده تقسیم بر 3 علامت گذاری میکنم. باقی مانده پنسی که دارم را اینجا علامت میزنم. فرض کنیم 3 سانتیمتر برای اینجا دارم که از این خطی که علامت زدم 1 سانتیمتر رو اینجا علامت میزنم. 1 سانتیمتر هم اینجا و این خط رو هم میکشم. اینم این پنسی که اینجا لازم دارم. این پنس روی دامن دوخته میشه. دوباره 1 سانتیمتر باقی مونده. این 1 سانتیمتر رو میتونم بازم اینجا نیم به این طرف، نیم به این طرف و 1 پنس هم تا روی خط باسن کوچک اینجا میگیرم. اینم شد پنس دوم قسمت جلو. برای قسمت پشت هم عین همین کار رو تکرار میکنم. از خط پهلو به اندازه‌ای که اینجا پنس گرفتم دوباره از این خط پهلو به اینجا پنس میگیرم. 3 سانتیمتر اینجا پنس گرفتم، اینجا هم دوباره همین 3 سانتیمتر رو پنس میگیرم. هلالش رو به طرف بیرون در نظر میگیرم. هلال کمی باید داشته باشه. رو به طرف بیرون در نظر میگیرم. از این قسمت وسط پشت که اینجا زیب میخوره اینجا میتونم 3 سانتیمتر پنس بگیرم. بر فرض اینکه 7 سانتیمتر اختلاف کمر و باسن شده. 3 سانتیمتر هم از اینجا پنس میگیرم که هلالش باید رو به بیرون باشه. تقریبا 14 سانتیمتر بلندیشه.
اینم کشیدم. حالا اون 1 سانتیمتری که باقی موند این فاصله را تقسیم بر 2 علامت میزنم و نصفش رو به این طرف، نصفش رو به این طرف. این دوتا را هم، این پنسل را هم میگیرم. این شد کل الگویی که برای دامن لازم دارم. اگه خواستم این دامن رو به دامن تنگ تبدیل کنم، در خط پهلو در قسمت پای دامن، در این قسمت خط پهلو میتونم به اندازه حدود 2 سانتیمتر به این طرف، 2 سانتیمتر هم رو به این طرف کم کنم و بیارم تا روی باسن و این قسمتی که اینجا کم کردم رو حذف کنم که الگوی دامن تبدیل میشه به الگوی دامن تنگ.